سلام، من آیویم از کالیفرنیای آفتابی و یه اعترافی دارم. یه وسواس شدید برای نوشتن لیست کارهایی که باید انجام بدم، لیست خرید، لیست اهداف، لیست نقاط قوت و ضعف. هر چی بگی من ازش یه لیست ساختم. اما بالاترین مورد توی لیست اهداف زندگیم چیه؟ دامپزشک شدن. ولی قبل از اینکه براتون بیشتر بگم، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب رو بزنید، چون کی میدونه شاید یه گنجشک بیاد رو لبه پنجرتون و براتون آواز بخونه. در هر حال من تا جایی که یادم میاد عاشق حیوانات بودم. وقتی 7 سالم بود رفتم باغ وحش و یه گربه‌سان وحشی زیبا توی قفس دیدم. خیلی غمگین به نظر میومد. گفتم مامان، اون گربه خیلی ناراحته. مامان گفت عزیزم زیادی نزدیک نشو. پس من هم کاری کردم که هر بچه 7 ساله منطقی میکرد. کلیدای نگهبان باغ وحش رو دزدیدم و گربه بیچاره رو آزاد کردم. آره، من تا آخر عمر از ورود به اون باغ وحش محروم شدم. یه بار دیگه یه گربه و سگ ولگرد رو آوردم خونه. اونقدر خوشحال بودن که مبلا رو خراش دادن، پرده ها رو پاره کردن و نکته جالب، صورت داداشم رو شبیه گوجه فرنگی ورم کرده کردن. خوب شد، معلوم شد که داداشم بهشون حساسیت داره. بریم جلوتر. وقتی 15 سالم بود بیرون فروشگاه ایستادم که یه خانم اومد طرفم و گفت مهنگا رو نجات بده. گفتم چی؟ بعدش اضافه کرد تا حالا به بازیگری فکر کردی؟ دوربین عاشقت میشه. یهو مامان و بابام از راه رسیدن با لبخندی شبیه کسایی که لاتاری بردن. ظاهرا اون زن یه استعدادیاب معروف بود که کلی ستاره نوجوانو کشف کرده بود. مامان بابام گفتن آیوی، این میتونه زندگی تو تغییر بده. ولی من گفتم من نمیخوام بازیگر بشم، من میخوام دامپزشک بشم. با این حال پول اضافی میتونست به خانوادم کمک کنه و شاید حتی خرج دانشگاه دامپزشکی رو هم بده. پس با اکراه با اون عامل امضا کردم. یهو افتادم تو دنیای تست بازیگری. چند تا نقش تو تلویزیون گرفتم، بعد هم چند تا تو فیلم ها. تا اینکه برای یه فیلم بزرگ توی یه استودیوی هالیوودی دعوت شدم. نقش مقابلم هم رومن بود، اون پسر خوش چهره‌ای که دل همه دخترای دهه رو برده بود. رفتم سر تست با لباسهایی پر از موی گربه و بوی سگ، به خاطر اینکه توی پناهگاه حیوانات داوطلبانه کار میکردم. رفتم توی دستشویی که خودم رو تمیز کنم و حدس بزن کی اونجا بود؟ بکی، بدجنس‌ترین دختر مدرسه، به هم گفت تو اینجا چی کار میکنی؟ گفتم اومدم تست بدم. خندید و گفت تو هیچ وقت این نقشو نمیگیری، دنبال عجیب غریبا نیستن که. من بی توجه رد شدم، تستمو دادم و بعدش رفتم پارک تا به پرنده ها غذا بدم که یکیشون روی سرم خرابکاری کرد. خوششانسیه نه؟ فرداش یکی اومد مدرسه طرفم کفری به هم گفت تو تقلب کردی، رشوه دادی، امکان نداره تو از من بهتر باشی. قبل از اینکه حمله کنه یه معلم جلو اومد و دقیقا همون لحظه گوشیم زنگ خورد. از طرف ایجنت هم بود. نقشو گرفتم. مامان و بابام ذوق زده بودن، من نه خیلی. یه هفته بعد رفتم سر صحنه و اونجا بود که دیدم رومن سر دستیار داد میزنه. گفتم قهوه بدون کافئین احمق. یه ساعت بعد سر نویسنده داد کشید این دیالوگا افتضاحن، درستش کن. ولی بدترینش سر یه صحنه با یه توله سگ بانمک. سگ صورتش رو لیسید و رومن قاطی کرد این سگه رو ازم دور کنید. دیگه از کوره در رفتم و بهش گفتم تو یه آدم چاق خودخواه و از خود راضی هستی. رومن گفت من چاق نیستم، اصلا میدونی من کیم؟ گفتم آره، یه لوس بی ارزه، بازیت افتضاحه، فیلمات هم همینطور، خودت هم همینطور. رومن گفت نمیتونی با من اینجوری حرف بزنی. گفتم الان که زدم و میدونی چیه؟ من استعفا میدم. ایجنتم 10 بار زنگ زد، جواب ندادم.
رومن آخرین بازیگری بود که حاضر بودم باهاش کار کنم. چند شب بعد با یه صدا از خواب پریدم. یه نفر تو اتاقم بود. پریدم روش، زدمش زمین. فهمیدم رومن بود. گفتم تو اینجا چی کار میکنی؟ گفت میخواستم حرفی بزنم. گفتم تا حالا چیزی به اسم تلفن شنیدی؟ گفت در مورد چیزایی که گفتی جدی گفتی؟ گفتم تک تکش. نشست روی تختم با چشمایی خیلی مظلوم و گفت هیچ کس به هم حقیقت رو نمیگه. همه فکر میکنن من فوق‌العاده‌ام ولی نیستم. برای همینه که اینقدر به هم ریختم. فقط میخوام خوب باشم ولی هیچ وقت مدرسه نرفتم. نمیدونم چطوری نرمال باشم. بعد یه کلاهگیس و لوازم آرایش در آورد و گفت از این به بعد من راب هستم. میخوام بیام مدرسه تو مثل یه نوجوان عادی زندگی کنم. گفتم چی؟ چطوری؟ گفت مدیر برنامه منو ثبت نام کرده و میخوام همینجا بمونم پیش تو. گفتم تو پول خریدن یه عمارت رو داری؟ گفت آره ولی من یه تجربه واقعی میخوام. بعدش گفت کمکم کن که بین بچه ها قاطی شم. من بهت $1,000,000 میدم برای دانشگاه دامپزشکی، برای پناهگاه حیواناتت، برای همه چی. من نمیتونستم نه بگم. شب همون روز رومن روی زمین اتاقم خوابید. ساعت 5 صبح با صدای موزیک بلندی بیدار شدم. داشت وسط اتاق با مربی شخصیش ورزش میکرد. گفتم خاموشش کن قبل از اینکه مامان و بابام بیدار شن. بعدم اومدم پایین. دیدم رومن با یه پیشبند تو آشپزخونه بود و پنکیک درست میکرد. مامانم گفت عزیزم چرا به ما نگفتی دوست پسر داری؟ گفتم چی؟ نزدیک بود خفه شم. رومن برگشت و با لبخند جذاب و یه بشقاب پنکیک طلایی رنگ. مامانم اضافه کرد و چه آشپز خوبی هم هست. رومن رو کشیدم بیرون و گفتم چرا بهشون گفتی دوست پسرمی؟ گفت چون اینطوری میتونم همیشه اینجا باشم بدون اینکه عجیب باشه. نه؟ گفتم این بخشی از توافق نبود. گفت خب پلن تو چی بود؟ گفتم فقط دوست. آره ما فقط دوستیم. گفت من تا حالا یه دوست دختر نداشتم. راستش حتی یه دوست واقعی هم نداشتم و از ته دل بگم من هم همینطور. تو مدرسه رومن تو تک تک کلاسا کنارم نشست، حتی پشت سرم. هرچی من میکردم اونم تکرار میکرد. حالت نشستن، مداد جویدن، حتی راه رفتنم. بهش گفتم بس کن مردم دارن نگاه میکنن. گفت اوه ببخش فقط دارم سعی میکنم قاطی شم. دفترشو نشونم داد. همه تمرین‌ها رو نوشته بود، حتی تمرینای آینده. گفتم چطوری؟ گفت یه معلم خصوصی خفن داشتم، بیشتر اینا رو سالها پیش یاد گرفتم. زیر لب گفتم من تو ریاضی افتضاحم. لبخندی زد و گفت کمکت میکنم، جدی میگم مشکلی نیست. با هم شروع کردیم به درس خوندن. بعدش با هم بیرون رفتیم، ساحل، پیتزا فروشی و بالاخره جای مورد علاقم، پناهگاه حیوانات. وقتی رسیدیم رومن خشک شد. گفتم چی شده؟ گفت آخه سگا منو دوست ندارن. گفتم نه این یکی و آقای باترکاپ مهربون ترین سگ دنیا رو آوردم. رومن با تردید دستشو دراز کرد و آقای باترکاپ دستشو لیسید. از اون لحظه جدا نشدنی شدند. روزها گذشت و من به بودن رومن عادت کردم. بیشتر حرف می زدیم، بیشتر می خندیدیم. اون فکر نمی کرد عشق به حیوانات عجیبه. حتی انگار همین باعث شده بود که دوستم داشته باشه. یه شب روی پشت بوم خونمون نشسته بودم، به ستاره ها نگاه می کردم. گفتم اون دب اکبره و اون یکی شکارچی. گفت شکارچی؟ اون منو یاد تو میندازه. گفتم چرا؟ گفت چون فقط تو بعضی فصل‌ها دیده میشه، مثل تو. وقتی کنار حیواناتی میدرخشی یه نوری توی وجودته. به نظرم خیلی قشنگه. برگشتم متعجب. باد وزید و من لرزیدم. بازومو گرفت، بغلم کرد و منو بوسید.
برای یه لحظه حس یه فیلم رو داشت تا اینکه فهمیدم یه فیلم بود اون دیالوگ. گفتم این یه صحنه فیلم نیست رومن و من دوست دخترت نیستم، نه حالا نه هیچ وقت. بعد از اون همه چی عجیب شد. دیگه کنارم نمی نشست، حتی تو اتاقم می خوابید، ولی اون سمت منم این سمت. دلم براش سوخت. شاید واقعا داشت تغییر می کرد. شاید اون بوسه نمایشی نبود. چند روز بعد دم لاکرش رفتم. گفتم راجع به اون شب. گفت اشکالی نداره، جزو توافق نبود، زیاده روی کردم. گفتم فقط غافلگیرم کردی. انتظار نداشتم تو مهربون باشی یا فهمیده. تو فراتر از نقشی هستی که بازی میکنی. رومن نباید اینو پنهان کنی. گفت تو هم نباید پنهونش کنی. همون موقع بکی و دوست پسر رو اعصابش میلو با دار و دستشون رسیدن. بکی پوزخندی زد و گفت خب این کیه؟ نه خز داره نه 4 تا دست و پا. صورت رومن سرخ شد. گفتم دوباره اونطوری دربارش حرف نزن. گفت اوه آره، میخوای چی کار کنی؟ میلو هولش داد، رومن هولش داد و ناگهان دعوای کامل. معلم دویدن وسط، ولی وسط شلوغی کلاهگیس رومن افتاد. همه نفسشون بند اومد. گفتن این رومن نیست. رومن. موبایل ها بالا رفتن، ویدئوها ضبط شد. رومن هم فرار کرد. فرداش ویدئو همه جا پخش شد، وایرال شد. خانواده میلو از رومن شکایت کردند. رومن از فیلمش اخراج شد و بدتر این که خبرنگارا فهمیدن من کمکش کرده بودم قایم بشه. خبرنگارا خونمونو محاصره کردن. همه تو اینترنت گفتن من کارنامه رومن رو خراب کردم. 1000 بار براش پیام دادم، زنگ زدم، بی فایده بود. غیبش زده بود. هفته ها گذشت. بعد بدترین خبر رسید. مدیر برنامه‌اش تمام پولش رو دزدیده بود و فرار کرده بود. رومن بی پول بود، بیکار و تنها. یک شب تو پناهگاه کار میکردم که آقای باترکاپ شروع کرد به پارس کردن و کشیدن قلاده. سرم و بالا آوردم و دیدمش. رومن؟ گفت چیزی برام نمونده، ولی یه توافق داشتیم. گفتم نمیتونم پولتو قبول کنم. گفت تو نمیفهمی، تو منو تغییر دادی. چند ماه گذشت. من و رومن هر روز توی پناهگاه حیوانات کار میکردیم. با اینکه پول زیادی نداشتیم، اما مردم محلی وقتی فهمیدن داستانمون چیه شروع کردن به کمک کردن. بعضی ها غذا آوردن، بعضی ها کمک مالی کردن، بعضی ها حتی اومدن داوطلب شدن. یه روز یه پیرمرد مهربون اومد پناهگاه و گفت من سالها دامپزشک بودم، حالا بازنشستم، ولی دلم برای کار تنگ شده. اگر بخواین رایگان کمکتون میکنن. من تقریبا اشک تو چشام جمع شده بود. رو به رومن کردم و گفتم یه قدم دیگه به کلینیک خودمون نزدیکتر شدیم. یه آخر هفته ما یه بازارچه خیریه برگزار کردیم و رومن با یه لباس سگ بامزه با بچه ها بازی میکرد و عکس میگرفت. مردم عاشقش شده بودن، نه به خاطر اینکه یک زمانی ستاره سینما بود، بلکه چون واقعا داشت از ته دل کمک میکرد. همون شب وقتی همه خسته و خندان جمع شدیم، رومن کنارم نشست و گفت میدونی اگر هیچ وقت اون نقش رو نمی گرفتم، اگر هیچ وقت تو رو توی اون تست بازیگری ندیده بودم، شاید هنوز یه آدم از خود راضی و بی هدف بودم. لبخندی زدم و گفتم حالا چی هستی؟ با شیطنت گفت همچنان از خود راضی، ولی با هدف. خندیدم و اون بازوهاش رو دورم حلقه کرد. یه شب دیگه توی همون پشت بوم خونمون که قبلا ستاره ها رو تماشا می کردیم، رومن یه جعبه کوچیک از جیبش در آورد. گفتم چه کار داری می کنی؟ گفت آروم باش، این یه حلقه ازدواج نیست. فعلا این فقط یه قولنامه است. در جعبه یه حلقه ساده بود با یه سنگ سبز کوچیک روی اون.
گفت قول میدم هر روز تلاش کنم تا کنار تو دنیای بهتری برای حیوانات بسازیم و برای خودمون یه زندگی ساده و واقعی. من حلقه رو گرفتم، اشک تو چشمام جمع شد و گفتم منم قول میدم و همون موقع آسمون پر از ستاره شد.